توی یه مسیر پرپیچ و خم. یه حالت کویری کوهستانی، نمیدونم چجوریه که اصلا آدم باورش نمیشه که اون پایین انقدر منظره های قشنگ داشته باشه. جایی که باید از صخره ها پایین بریم، از لابلای نیزارها بگذریم و برسیم به تنگه قاهان، منطقه بکر در بخش خلجستان. اینجا آسیاب قلیه، جزء روستای قاهان هستش. از خوابگاهی ما کلا داخل آبیم، اصلا کلا دیگه بیرون از آب نمیریم. آماده باشید برای این سفر ماجراجویی. گردشگری توی راهی که میلیون ها سال زمان برده تا این چنین شگفت‌انگیز در قلب کویر جا خوش کنه. خیلی عالیه. من خودم دفعه اوله اومدم اینجا، واقعا شوکه شدم. با میزبانانی به قدمت شکل‌گیری این تنگه زیبا. موجودات آبزی مثل ماهی‌ها، خرچنگ که اینجا داریم که خیلی جذاب هستن. پرسیاوشان که یک مدل سرخس قدیمی هست که گیاه باستانی که اینجا میتونیم پیداش کنیم. و پرندگان خوبی هم اینجا میتونیم ببینیم، از شاهین‌ها، از پسلیفرم‌ها، گنجستانان. چون عرض کمتری داره و دید مستقیمی هم نداره، نمی‌بینی آخر مسیر به کجا ختم میشه. آدم یه حس هیجان و یه کنجکاوی داره که ببینه آخرش به کجا میرسه. و سطح آبی که گاهی ما را غافلگیر کرد. و این غافلگیری یعنی برای سفر به این منطقه حتما با گروه‌های گردشگری هماهنگ کنید. اینجا اگر آمدید زیبایی‌هایش را دست نخورده باقی بگذارید. اینجا بهشتی است در دل کویر قم. با وجود اینکه قم رو یک استان خوش میشناسید، اما باید بیایید و زیبایی‌های این تنگه رویایی رو از نزدیک ببینید.